پیام من برای ملت مسلمان و متدین تاجیکستان از طرف شما ملت قهرمان و متدین افغانستان هست که در راه حق ثابت قدم باشید، در مسیر حق ثابت قدم باشید، صبر و استقامت را فراموش نکنید، خصوصا قشر خواهران مسلمان ما، خواهران مؤمنه ما، سمیوار ثابت قدم باشید، آسیوار ثابت قدم باشید و خدیجوار در راه الله ثابت قدم بمانید. این سختی ها روزی به پایان میرسد و این مشکلات روزی به پایان میرسد و بساط ظلم ظالمین جمع می شود و الله سبحانه و تعالی آه مظلومین را می شنود و ظالمین را سرنگون می گرداند. یگانه چیزی که ما و شما را به موفقیت می رساند صبر و استقامت هست و دعا می باشد و ما برای شما دعا می کنیم که الله شما را از دست ظالمین نجات بدهد. و نکته کوتاهی برای مسئولین حکومت تاجیکستان میگم، این وظیفه ما هست، وظیفه ایمانی ما، وظیفه انسانی ما که این را بیان بکنیم. از طرف دیگر ما همسایه هستیم، باید با همسایه خود غمشریکی و همدردی بنماییم و دردشان را متوجه باشیم. این را میگویم که ای مسئولینی که طرف عیاشی و فحاشی، طرف ظلم و ستم روان شده اید، این را بدانید که بساط ظلمتان روزی برچیده خواهد شد. فرعون چگونه ظلم کرد، نمرود چگونه ظلم کرد و به این اواخر بیایید ببینید که ظالمینی که به چهار اطرافتان بودن چگونه از بین رفتن. ظلم بقا ندارد، از بین می رود. مسئولیت شما، وظیفه شما مسئولین تاجیکستان این نیست که شما به دین ملت مسلمان خود دخالت بنمایید، دسترازی بنمایید، اخلال بنمایید، قلوبشان را جریحه دار بنمایید. مسئولیت شما مسئولین این است که رفاه اجتماعیشان را بسازید. امروز در تاجیکستان بیکاری بیداد می کند، امروز در تاجیکستان فحشا بیداد می کند، امروز در تاجیکستان انواع و اقسام مشکلات هست. آیا شما این مشکلات را دور نمودید که حالا می آیید به حجاب یک زن مسلمان دسترازی می کنید؟ مطمئن باشید که این اعمال و این دستورات شما و این کارها آرامش را سلب می کند از شما، آرامش را از شما می گیرد. اسلام هست که آرامش را می آورد، اسلام هست که امنیت را می آورد، اسلام هست که خوبی ها را دارد. شما متوجه باشید مسئولیت شما این نیست که دین مردم را به هم بزنید، مسئولیت شما این نیست که قلوب را جریحه دار کنید، مسئولیت شما این است که مشکلات مردم را حل بنمایید، کار برایشان پیدا کنید. این قرن 19 نیست که به مانند اتاتورک در ترکیه و فلانی در تاجیکستان و فلانی در افغانستان نام نمیگیرم و فلان شاه در ایران در قرن 19 آمدن که مردم را طرف فسق و فجور بکشانند. او دوران تمام شد. به زبان خود شما میگم حالا که آزادی بیان هست، حالا که حقوق بشر هست، مفاهیم آزادی هست، شما کجا روان هستید؟ طبق قانون سکولاری خود شما نباید شما به ادیان دیگران دخالت بنمایید، نباید به برنامه‌های دینی دیگران دخالت بنمایید. دخالت نمودن به عقیده مسلمان، به شعائر دین مسلمان، اینها مشکل ساز هست، آرامش را سلب می کند، امنیت را دور می کند. ما نمی خواهیم که امنیت تاجیکستان به هم بریزد. تاجیکستان امن و امان باشد، آرامش داشته باشد، آباد باشد. اما او مسلمانانی که اونجا هستند اونها هم باید برنامه‌های دینی خود را داشته باشند.